خیلی که توبه گناه را میبره راست بگو الله گناه را میبخشه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا. حق بگو. با چیکار میکنه؟ یصلح لكم اعمالکم و یغفر لكم ذنوبکم. عملات الله به اصلاح میاره و گناهات را میبخشه. بعد در دوام چی میگه الله؟ يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. کس از این بهتر که الله سبحانه و تعالی چیکار کنه؟ الله را اطاعت بکنه، پیغمبر اطاعت بکنه. بهترین پیروزی و بزرگی چی است؟ همین است. ایده دیگه زیباتر بلندتر مرتبه و چی است؟ حاضر جنت. کسی جنت میخواه الله و رسولش اطاعت بکنه. کسی اگر به شرطی که دوزخ میخواه بگو که یک سنت پیغمبر برای اون مقبول نیست. در کتاب عقیده میگه که یک مسلمان در یک معرکه بگو که ما در سنت پیغمبر معقول نیست. یکی از شکننده های اسلام یعنی طهارت شکننده داره، روزه شکننده داره، همه عبادت شکننده داره، اسلام هم شکننده داره. تحت است یک تشمین است که از شرک زر میشد، یک تشمین است که کسی بگو که سنت پیغمبر برای ما معقول نیست. سنت رسول الله را بعد ببینه. این همه شکننده اسلام. برای چی؟ سنت کامل کننده ما با سنت یعنی پیغمبر خدا صلی الله علیه و دوامی قرآن. مثلا الله سبحانه در قرآن روزه را فرض کردن، زکات فرض کردن، نصابش نداد. پیغمبر ما بیان کرد که الله در قرآن نماز فرض کردن، رکعتاش در قرآن نیست، رکعتاش در سنت جناب رسول الله. و در آخر آیات الله سبحانه و تعالی میگه که اینا عرضنا الامانه علی السماوات و الارض. ما همین دین اسلام در آسمان ها و زمین ها کوه ها چیکار کردیم؟ پیشنهاد کردیم. اونا چیکار کردن؟ فابینا ایبا کردن، قبول نکردن. و اشفقنا منها، ترسیدن که ما بجا آورده نمیتونیم. و حملها الانسان، ما انسان ها دین حمل کردیم. انه کان ظلوما جهولا. انسان ظالم و جاهل اسلام قبول کرد، امروز ادا کردن نمیتونه. دعا میکنیم خداوند ما و شما را گناهامون را ببخشه و از شفاعت پیغمبر در قیامت ما و شما را روزی نصیب بگردانه. در روز سختی خداوند ما و شما را از شفاعت پیغمبر نصیب بگردانه. خداوند این معرکه بریدان ما را خداوند مبارک بگردانه. خداوند مردمی توجیه که ما را سنت رسول دوست بود در دلشون محبت جاری بگردانه. دوست داشتن قرآن و سنت پیغمبر خدا را جاری بگردانه و فرزندای ما و شما را توفیق بده که سنت رسول دوست بدارن، اصحاب پیغمبر دوست بدارن. فراموش نکنید فرق بین سنی و شیعه همین است. کسی حضرت معاویه را تنقید کرد بدونید که وی سنی نیست، وی روافض است، وی شیعه است. نشانه اهل سنت و الجماعت